اولین کسی که نسبت به نور راجع به نور اظهار نظر میکنه آنتوانه که میگه نور فرشته صحنه است. نور هنوز 100% در اختیارش قرار نگرفته بود، باید مقدار صبر میکرد تا از نور برق استفاده بکنه. ولی وقتی که نور برق اومد به طور کلی همه چیز در صحنه عوض شد. فقط نور نبود که اضافه بشه، بلکه طراحی صحنه هم دگرگون شد. دکوراتورها تونستن به خودشون اجازه بدن دیگه از یه چیزایی صرف نظر بکنن و یه چیزهای دیگری را به جای اونها روی صحنه ازشون استفاده بکنن. از برکت وجود نور دیگه فقط برای روشن کردن صحنه، روشن کردن بازیگر، روشن کردن مبلمان و اسباب اساسیه مورد استفاده قرار نمیگه. مورد استفادهش خیلی متنوع و متعددتر شدن. بنابراین همطور که عرض کردم از نور پردازی، روشن کردن فاصله گرفت و تبدیل شد به مهمترین ابزار، ولی خیلی تدریجی اتفاق افتاد، برای ایجاد مکان در یک فضا. نور پرداز میتونه با بهره گرفتن از تکنیک های نور پردازی چیزهایی روی صحنه خلق بکنه که قاعدتاً از طریق ساخت دکور خلق میشدن، ولی حالا از طریق نور پردازی خلق میشن. شخصی به نام اسوبودا که اهل چکسلواکیه تکنیک های نور پردازی خلق میکنه. حدوداً 20-25 سال پیش اینها خلق شدند. جنگل خلق میکنه، باغ خلق میکنه، کوه و دشت اگر لازم باشه تو چشم‌انداز، فقط از طریق نور، نه به دلیل بازسازی یک دکور. نمیخواد دکور نور رو نمیدونم کوه و دشت رو، بلکه میخواد اتمسفر ایجاد بکنه، یه شاعرانگی میخواد به صحنه بده. اسوبودا استاد طراحی های آثار چخوفه، هم کارگردان رو هم طراح صحنه رو معاف میکنه از زحمات خیلی زیاد برای خلق اتمسفرهای مورد نیازش. نور همه این کارها رو میکنه. نور حتی دیوار ایجاد میکنه رو صحنه. هر فضایی که لازم باشه از طریق نور خلق میشه. اسوبودا فقط نور پرداز نیست، خودشه که درست یک نابغه است که نور براش مهمترین ابزار پرداختن و غنی کردن صحنه است. یعنی جای طراح صحنه رو میگیره. در بسیاری موارد نیاز به طراح صحنه نیست، اسوبودا خودش میشه طراح صحنه و نور پرداز. پرداز خیلی مهمه در یه تئاتر. باید حضور داشته باشه در تمرینات، باید نمایشنامه رو بشناسه، باید نقش ها رو خیلی خوب بشناسه و باید تابلو به تابلو یک سناریوی نور پردازی بنویسه و کروکی بکشه. ولی باید بعد از شناخت کامل نمایشنامه، شناخت گرایش و ذهنیت کارگردان، چه نوع آدمیه، چه نوع سلیقه‌ای داره، چه شیفتگی‌هایی داره، چه چیزایی جذاب به نظر میرسه و هر صحنه به چه اعتباری براش مهمه. خیلی نقش داره نور در صحنه و خیلی کار بزرگیه و خیلی تخصص مورد نیاز مملکت ماست. خیلی قاعدتاً گریم
در سینما و گریم در تئاتر خیلی نوعش، میزانش، اهمیتش متفاوته. خب در سینما دوربین میره هر چقدر نزدیکتر یه چهره رو، حتی بخشی از گونه و چهره رو میگیره. اونقدر در تئاتر چشمان تماشاگر نزدیک نمیشه به بازیگر رو صحنه، ولی بعضا یه چیزهایی رو هم متوجه میشه. من همون درسی رو که میرهولد میده به شما پیشنهاد میکنم. میرهولد میگه که هیچ گریموری بهتر از خود بازیگر نیست برای گریم کردن صورت خودش. چرا؟ برای اینکه این نقش رو چندین ماه تمرین کرده. ویژگی‌های شخصیتی رو که داره در نقش خودش معرفی میکنه، بازی میکنه، میشناسه. سعی کرده حتی برای اون نقش روح و روان خلق بکنه. اون اعتقادی به فون و نمیدونم یه سری زیرساخت‌های گریمی برای بازیگر تئاتر قائل نیست و اصلا باور نداره. ولی یه وقتی هستش که یه تأکیدی هست روی یک نقش، یه ویژگی خاصی باید تشدید بشه. اگر شخصیت عادی باشه بهترین گریم همون صورت طبیعی بازیگره، ولی اگر بنا نیست یه چیزایی تشدید بشه، یه چیزایی اندکی غلو بشه، بازیگر نباید غلو بکنه در گریم کردنش، بدونه که این شخص، این نقش از چه جنس نقش هایی هستش و با خیلی ملاحظه و دقت خودش رو گریم بکنه. یکی از فاجعه هایی که هیچ وقت فراموش نمی کنم این بود که تصمیمم رو تازه گرفته بودم که شکار روباه رو روی صحنه بیارم و اولین کسی که فکر کردم به خانم سهیلا رضوی بود برای ایفای نقش آقا محمد خان قاجار. شناخت خوبی داشتم از خانم رضوی، از شخصیتش، از بازیش، از جدیتش، از سخت کوشیش برای نزدیک شدن به نقش. وقتی که این تصمیم رو به ایشون منتقل کردم یک کمی خوب جا خورد، ولی در این حالم خوشحال کننده بود که اولا یه زن نقشه مرد رو، اون مرد هم آقا محمد خان با قاجار هستش که تازه مرد به مفهوم مرد نبود، سخت‌تر بود. ولی به هر تقدیر این انتخاب انجام گرفت. اشتباه بزرگ این بود که یکی از بازیگران زن گروه درست موقعی که سر من شلوغ بود اومد گفتش که اجازه میدید من گریموری رو که میشناسم که خیلی چیره دسته بیارم تا سهیلا رو گریم بکنه. منم تو اون شلوغی و داشتم با این و با اون و با اون حرف میزدم، گفتم باشه خیلی خوب چشم. و ایشون اون گریمور رو میاره و من بعد از 1-2 ساعت یه مرتبه خانم سهیلا رضوی رو در هیئت آقا محمد خان قاجار دیدم جلوم واسطه. واقعا میتونم به جرئت بگم که بیش از 300-400 گرم، نزدیک به نیم کیلو مواد و روغن و مثل گریسکاری و مثل بتونه کردن و هر مسالهی برای مرمت آثار تاریخی هست روی صورت این خانم بی‌نظیر، خانم رضوی مالیده بود. اومد جلو من واسطه، من دیدم که اصلا همین وجودش میلرزه. رفته متوجه شدم که ایشون زیر بار این گریم له شده. منظورم وزن نیست، منظورم تحمیلی است که به این صورت شده، یه نوع بی‌حرمتی به این صورت شده. آخه این همه گریم روی صورت یک زن برای اینکه 3 ساعت و نیم باید رو صحنه زیر نور پروژکتور، اولا اینا آب میشن، میریزن با این قطری که گریم رو
اون گریم رو بی سواد داده بود. گریم رو خود بازیگر باید گریم بکنه و هیچ کس دیگر. هیچ کس بهتر از خود بازیگر نقشش رو نمیشناسه، ویژگی های اون نقش رو نمیشناسه و ضرورت های گریم رو و میزان و اندازه گریم رو جز خودش هیچ کس نمیشناسه. در غیر این صورت بهتر گریم نشده بره رو صحنه. هم صورت خودش رو داغون میکنه، هم نقش رو داغون میکنه، هم پارتنر رو اذیت میکنه. اگر تو گریم شده باشی توسط یک گریماری که کارشو بلد نیست و اون یکی نشده باشه که اصلا جور در نمیاد. هر اتفاقی باید بیفته برای گروه بازیگرانی که شب میرن رو صحنه باید یکسان باشه. چند نوع گریم، چند درجه گریم هست، ولی ساده ترینش اینه که یه آدم بتونه با چهره خودش بره روی صحنه و اگر گریم میشه در حقیقت اون آدم رو تغییر نده. نقش تکمیل کننده یا کامل کننده میتونه گریم داشته باشه. گریم میاد اگر که لازم باشه اون ویژگی هایی که نقش باید داشته باشه و صورت بازیگر فاقد اون ویژگی ها باشه، در حالی که خود بازیگر درخشانیه، گریم خوب و درست یه خطوطی رو فقط کم و زیاد میکنه، نه اینکه بتونه بکنه صورت رو. لباس اگر یکی از آثار شکسپیر رو میاریم رو صحنه، یه طرز تفکر پشتش هست تا وقتی که یک اثر از چخوف میاریم روی صحنه. اهمیت لباس بستگی داره نه به اهمیت نمایش ولی به نحوه برخورد کارگردان با اون نمایش. من هیچ وقت در بند سبک و سیاق لباس متناسب با دستور عملهای نویسنده نبودم. هیچ وقت خودم رو اسیر دستور عمل نویسنده که چه لباسی، چه رنگی و با چه متریالی تن بازیگر هاست خودم رو اسیر نمیکنم. مهم این هستش که اون لباس به لحاظ برش، به لحاظ شکل و ایست روی بدن بازیگر معنا داشته باشه، زیبا باشه و مفاهیمی که لازم هست از طریق اون لباس هم منتقل بشه به تماشاگر داشته باشه. اون مفاهیم مهمند. من همیشه یکی، 2 نفر، 3 نفر، حتی 4 نفر رو که خوب و راحت و سریع قلم میزنند طرح میکشند و این چند نفر هر کسی بدون اینکه من بهش دستوری بدم، خط مشی صادر بکنم، اونها طرحش رو میکشن و من اینا رو به مطالعه و گفتگو و بحث میگذارم. میخوام تفاوت‌هاشون رو ببینم و از این تفاوت‌ها خیلی تاثیر میگیرم. بهترین طرح‌ها اصولاً توسط 1 نفر انجام میگیره. هیچ وقت نشده که اگر هم 3 نفر شرکت داشتن در طراحی لباس، بالاخره 1 نفر هستش که انتخاب میشه، برای اینکه بالاخره باید کارش از یک دستی و انسجام برخوردار باشه. اصل قضیه دوخت لباسه و جنس لباس به اضافه رنگ. در حقیقت این 3 تا عامل مهمترین عواملی هستند که من رو هدایت میکنن به طرف لباس دلخواه. متریالی که تهیه میشه، چون میدونم زیر نور پروژکتور قرار میگیرند، اگر زمستانه هوا سرده، اگر تابستانه هوا خیلی گرمه، ملاحظات انجام میدم. اشتباه هم مرتکب شدم در رومئو و جولیت، چون اون متریال چرم رو دوست داشتم
منتها نمیتونستم به لحاظ هزینه چرم حقیقی و واقعی بگیرم. چرم مصنوعی با متریال پلاستیک ولی ظاهر بسیار بسیار چرمگونه. این متریال رو گرفتم چون میخواستم که لباس مردها اساساً از لباس چرم باشه، حتی اگر برش‌ها متفاوتن. من اشتباه بزرگم این بود که فقط به زیبایی فکر کردم، ولی نمیدونستم این که این متریال، این جنس پلاستیک، اون هم چرمگونه، برای که از یه قطری بایستی برخوردار باشه تا بتونه ایست داشته باشه، تازه اون آسترم باید داشته باشه. همون شب اولی که بازیگرا رفتن روی صحنه، من خودم شخصا بدون که قبلا چیز بهم گفته شده باشه جگرم کباب شد برای اینها. دیدم که این لباسای چرم مصنوعی زیر نور پروژکتورها از یه سونا هم داغتر و گرمتره و اصلا تمام انرژی این بازیگران داشت نفله می شد. داشت واقعا خراب و فوری بهشون گفتم که از این لباس ها استفاده نکنیم یا یه دستی ببریم توی نورها تا بتونه ضعیفتر باشه و فوری اقدام کردم. باور نمی کنید که 48 ساعته 7-10 تا پالتوی از یه جنس دیگر ولی شبه چرم همچنان پیدا کردیم و گفتم آسترم نمیخوام، بنابراین لباسای مردای رومئو و ژولیتو 48 ساعته عوض کردم. این اشتباه شخص من بود. هم به این خاطر که خواهان دختر من هستی. باور کنید نه فقط به این خاطر. تفره نروید. اما در ستیباز خشمگین پیش کشید از نارسید و مرا به مبارزه طلبید. مهم رنگامیزیه که یه جوری از یه هارمونی لازم برخوردار باشه. لازم نیست که همه مثل تو آثار لورکا اگر مشکیه همه مشکی باشن یا یه رنگ واحد داشته باشن. نمایش هایی هم هستش که توشون من از لباسای الوان استفاده کردم، ولی نه خیلی رنگ و رنگ، نه رنگ های تو ذوق بزن، رنگ های تند، به هیچ وجه. همیشه رنگ ها مرده نیستن، اتفاقا زنده هستن، ولی واژه فرنگیشو میدونم، واژه ایرانی نداریم، میگن رنگ پاستل. رنگ هایی که یک کمی انگار که رنگ رفته شدند، یک کمی شدت و غلظتشون کم شده، انگار که مرور زمان اینها را یه مقدار دگرگون کرده رنگ‌آمیزیشون. به نظر من لباس مهمه و راحتی بدن بازیگر تو اون لباس برای مجموعه ژست ها و کنش هایی که باید توی کار داشته باشن. جلوی هیچ کس رو نگیره در حرکاتش، در رفتارهاش. این راحتی به شدت مهمه. من از پارچه ها اگه بخوام یه نتیجه گیری کلی بکنم، از پارچه های نخی استفاده میکنم. از خود بازیگر میخوام که جنس پارچه رو نگاه کنه، حساسیت های خودشو بهم بگه. با خیاط هم گفتگو میکنم. وقتی هم که بازیگر رو ببرن نزد خیاط که اندازه بگیره و اینها گفتگوهایی بکنن، به بازیگر اجازه نمیدم که در شکل و فرم لباسی که براش طراحی شده مداخله بکنه، ولی پیشنهاد میتونه بکنه. اون پیشنهاد اگر مورد قبول واقع شد، پیشنهاد بازیگر رو هم اجرا میکنه. سعی بر این هست و همیشه این اتفاق رخ میده که بازیگر بتونه بین یه هفته 10 روز اگرم شد بیشتر لباس ها رو بپوشه، هم بکنه، عادت بکنه باهاشون، جا بیفته تو لباس رو تن اون جا بیفته و اون لباس رو مال خودش بکنه. اتفاق هم میفته
همیشه میفته، ولی خانم ها بیشتر 90% خانم ها هستن که اون لباس هایی که براشون دوخته شده رو میخوان ببرن خونشون که من بهشون کاملا اجازه میدم این کارو بکنن. هم یه خاطره است، هم یه یادگاره، هم کاربرد داره، چون اینجا عادت و رسم بر این نیست که تئاترها لباسهای یک نمایش را، حالا چه کارگردانش هر کسی میخواد باشه، طراحش هر کسی میخواد باشه، فوراً قیچی رو میذارن، اگه یکی دیگه باید بپوشه و بلنده پاره میکنن، میچینن، میبرن، اصلا داغون میکنن لباس رو. اگه یه روزی سراغ مثلا اون پالتوهای دوران رومئو و ژولیت میافتادم، گفتم من اون پالتوها رو الان لازم دارم، گفتن اصلا نمیدونیم کجاست.